سلام دوستان عزیز، روزتان بخیر. خداوند در این جای مقدس اومدن هر یک کدام شما را نصیب گردونه. دوستان برادر ما را کامل کراته، یعنی که با کارهای سپورتسمنتی مشغول است، یعنی که مشق بایها میبروید. میدونه که در چه حال است. انسانی که همه وقت در پای خدمت وطن و در خدمت مردم نیازمند و حرکت میکنه که همه وقت پرچم دولت بلند برداره، همه وقت مقصد مسلمان بودن، تاجیکی بودنش حرکت کرد تا امروز الحمدلله دست بالا بود. دیده که پروا نداشت. اما یک چیز فراموش نکنید که مادر، یعنی مادر، این یک مقدسی است که برای وی تیاری جان تبدیل. امروز برادر ما که 3 میلیون مادرش گفتن، خداوند مشکل مادرش آسان گردونه. کسلی را گفتن مادر عزیز، خداوند مشکلش آسان گردونه. این جای مقدس دعا میکنه در پیش خونه خدا. دوستان عزیز، همین کارت کامل کرده خشون برادر، رقم تلفن شای از هر یک کدامت خواهش میکنم یکم درجه دعا کنی. کدامت میتونه ویدیو را پان کنی، اگر که نمیتونه گپای زیادی نزنی، خواهش میکنم دستگیری کنید. همین کارت 1 روبل 10 روبل. این برادر مجبور شد که یک بچه‌ای که با او رو است، الحمدلله همه وقت در بری تاجیک‌ها هسته، امروز مجبور شد که مراجعت کنه به مردم مسلمان، به مردم تاجیک خدمتی. یعنی که مادرم بیمار است، برای مادرم جان مفیدا میکنه که سومی کمکک نیست. این برادر ای بایوش او سومی در کاریه نمیگیره که این برادر بخیزن شکنن، یعنی که با اون مادرش حاضر بیته. با اون خاطر التماس دستگیری منیم برادر، از هر یک قدمت خواهش میکنم. تا امروز الحمدلله سخنی مرا نپرفته، رد نکرده، الحمدلله یعنی قدر کرده. حاضرم خواهش میکنم از هر یک قدمت که همین برادر من، همین دادره که مقصد الحمدلله در بین مسلمان‌ها، همین برادر التماس کمک کنه. خواهش میکنم از هر یک قدم شما دوستان عزیز. من کلی مسلمانان، کلی مردم مسلمان، خصوصا تاجیک‌ها را بر این جاهای مقدس بیاره و خداوند شفای کامل بشه به بیمار ما. دوستان عزیز، التماس میکنم از هر یک قدم که همین برادر که ما را دستگیر کنه. التماس ای احوال مادرش، کسی که نمیتونه یک دعاش بده، التماس دام کامنتر، یک کامنتر ایت لایک تو سبب میشه که یگان بیزنسمن میبینم برادر یا هم مادر مقصد دستگیر میکنه. التماس به طرف نباشه. خدا نگهدار. السلام علیکم.